امروز قراره تو این ویدیو همه چیز آتیش بزنیم. اینجا ما کلی روش و متد داریم برای روشن کردن آتیش که قراره از کوچکترین و ساده ترینشون شروع کنیم تا برسیم به بنزین و هر چیز دیگه که شما حتی تصورش هم نمیتونید بکنید. چوبایی هم که اینجا می‌بینید قراره همه رو آتیش بزنیم. این چوبای تقریبا تر خشک نیستن. اگه حالت عادی ما بخوایم این چوبا رو روشن کنیم، بیا خودتون ببینید هر کاری کنیم ما شانس روشن کردن آتیش با این چوبا نداریم. یعنی حتی ما اگه بخوایم چند تا چوب کوچیک هم آتیش بزنیم و بزنیم زیرشون و اینجور چیزا کلی طول میکشه. ولی خب انسان‌ها اومدن همه چیز آسون کردن. اومدن کلی چیز میز اختراع کردن. مثلا اولین چیزی که واقعا برای من خیلی جالبه از این قرصای سفیده. اینو می‌بینید اینجوریه ظاهره و اینا خیلی آتیش میگیرن. یعنی اینا رو اگه مثلا یه جا بندازی باعث میشه که مثلا اون چیز آتیش بگیره. بچه‌ها ما چند تا از این قرصا رو قشنگ میتونیم بذاریم اینجا. چند تا مثلا چوب خیلی نازک و اینا ما بذاریم روشون به این صورت و بعد این قرصا رو آتیش بزنیم. یعنی این یه روشیه برای درست کردن آتیش. نه چقدر خوشگل. نگاه یه ذره آتیش تمام شد. روشن شد. همین آسونی. خیلی آسونه. یه ذره آتیش بیاد روش روشن میشه. تمام شد رفت. فکرش هم نمی‌کردم. تو این هوا خیلی داره باد میاد. فقط کافیه دونه از این قرصا داشته باشید. بیا. وایسا دوباره. What the fuck؟ خراب شد جمع کن. نه باد خیلی شدیده اصلا آتیش نمیگیره. من اینو میذارم توی آتیش. نگاه آتیش گرفت ولی خاموش. بیا مثلا میذارمش اینجا. بیا آتیش گرفت. نگاه کن چه قشنگ میسوزه. هنوزه بچه این قرصا دارن میسوزن. به نظر من یه روش خیلی مناسب برای اینه که شما بتونید توی طبیعت آتیش درست کنید. از اونجایی که این قرصا خیلی راحت آتیش گرفتن، امیر خان تو به این قرص چند میدی از 1 تا 10؟ خیلی سریع آتیش گرفت دیگه. من بهش 8 میدم چون ممکنه یه سری چیز دیگه سریعتر باشه بتونن به اونها نمره بالایی بدن. شبیه بفرمایید شام نمره میده. شب اول همه کم میدم. من به این خودم به شخصه 9 میدم. خیلی روش خوبیه که بتونید با این آتیش روشن کنید. حالا بریم سراغ روش دوم. روش دوم ما چیه؟ خودم هم نمیدونم چیه. من تو سوپرمارکت خریدم. 100 تا چیز توشه که خیلی راحت آتیش میگیرن. داخلش بچه اینجوریه. یه دونه از اینا رو ما بیاریم بیرون. از این کاغذ روغنیاست. بریم حالا سعی کنیم این کاغذ رو ما آتیشش بزنیم. اول از همه روغنی که روشه داره آب میشه میبینیم مثل شمعه. ولی سوال من اینه که آیا با این میشه آتیش درست کرد؟ به نظر من نمیشه، ولی بریم تستش کنیم. ما الان منتظریم که این خود سفیدا خاموش بشن. خاموش نمیشن. واقعا نمره 9 برازندش بود. 100 تا از اینا توشه. میخوام یه 20 تاشو در بیارم. این چند تا عددو من میذارم اینجا. پراکنده میکنم به این صورت. بعدش من اینا رو آتیش میزنم و چوب میذارم روش. اگه این چوبای ما گرفتن، این یعنی که روش خیلی خوبیه. این چوبا الان خیلی خشک شدن. یکیشو یه بار میزنم توی آب، اون یکی خشکه. بیا. حالا ما اینا رو روشن کنیم. خیلی خوب روشن میشه. احساس میکنم زودم خاموش میشه. آره یه باد میاد سری خاموش میشه. این که گرفت من چند تا کاغذ دیگه هم بذارم توش. الان میخوام ببینم این چوبا میگیرن یا نه. 2 تا چوب روشه. اینم بذارم اینجا. این چوب ما آتیش گرفت یعنی روش اوکیه. میشه ازش استفاده کرد. و گرفت. اصلا 2 ثانیه هم نگذشت گرفت. یعنی اگه چوب ما خیلی خشک باشه تو طبیعت روش مناسبیه. میشه از این روش هم استفاده کرده آتیش زد. همین تو چند میدی بهش از 1 تا 10؟ اون یکی بهتره چون اون یکی باد میزنه اتفاقی براش نمیفته. ولی این خوبیش اینه خب این کوچیکه جا میشه. تو داری میری کمپینگ 20 تا دونه از این قرصا رو بتون تو جیبت بذاری 25 بار میتونی استفاده کنی. ببینم 8. ولی آتیشمون رو ببین. نه 7 میدم پشیمون شدم. وایسا چون نگرفت خوب. نگرفت یعنی مثل کاغذ سوخت. الان اگه اون قرص سفیدا بود با اینکه بار اول بود و چوب ما یه ذره ترم بود کامل گرفته شد. چند میگم بهش 4. دیگه نامردی نکن دیگه. چیه اصلا چوبو نگرفت. نگاه کنید بچه‌ها. اگر خیلی داری اصرار می‌کنی 3 بدم. اوکی آقا من خودم به این روش 6 میدم. پول گرفته داره تبدیل می‌کنه. اوکی روش بعدی ما یه دونه از این فویلا نمیدونم یه دونه چیزای اینجوری ما داریم. منم تا الان از این استفاده نکردم. انگار می‌خوای کیک درست کنی. اینجوریه. انگار پودره برای مثلا شومینه اینا قشنگ میگن استفاده میشه برای تو خونه شومینه و اینجور چیزا. من میگم بیا یه دونهشو برداریم. یه دونه. خب بعد این یه دونه رو بچه‌ها ما اینجا آماده کردیم. مثلا من یه دونه رو من میگم بریزم دقیقاً این وسط. اسم این درخت بیرکن هستش توی آلمان و سوئد. پوست این درخت خیلی راحت میسوزه. همینم کمک میکنه که آتیش ما بگیره. یعنی اگه این نتونست اینو آتیش بزنه یعنی به درد نمیخوره. حالا ما بسته‌شو باز کنیم به این صورت. پلاستیکش هم میذارم داخل. و بعد بریزیمش روی این. ببینم چه اتفاقی میفته. البته فکر کنم همینجوری این داره میره تهش با بستش بریم. آره بذار با بستش بریزم ببینم چی میشه. تاثیر زیادی نداشته تا الان. حالا بذار یه کبریت بزنیم. اوکی خب الان میذارم روش. اصلا نمیگیره. کیکی یا واقعی؟ بچه‌ها این کیکه. من به این از 1 تا 10 0 میدم چون که 1 زیادشه. بریم برای روش بعد. چوب فشرده شده است. چوب ما اینجوریه. اینا توی کارخونه تولید میشن ولی این چوب خیلی آتش زاد. وای بوی
MDF میده. بوی چی میره؟ آره یاد نساجی کابینت و نجاری و اینا خیلی خفنه. این نئوپان میمونه. یه دونهشو بردار. دقیقاً شبیه مخواست. چوب فشرده شده است دیگه. اول از همه این چوب باید بکاری توی آتیش. یه کبریت بهش بزنی خیلی زود آتیش میگیره. بعد باعث میشه که این چوبای ما بسوزن. من تا حالا این استفاده نکردم. آتش‌های خود رو به من بسپار. اوه. حالا بزن ببینیم که چه راحت میگیره. خیلی راحت میگیره. قبول داری؟ آره خدایی. خب حالا بعد اینا رو بذاریم روش. خب این و این اگر گرفت این یعنی اینکه روش خیلی خوبیه. اون بهتر بود. من به اون 8 دادم به این 7 میدم چون اون خیلی سریع‌تر. اگه گرفت اگه نگرفت چی؟ اگه نگرفت دیگه تحریمشون می‌کنیم و بهشون نمره 0 رو میدیم. گرفت. تمام شد رفت. گرفت. خیلی آسون بود. 100 برابر آسان‌تر از این روش پودری ما بود. تا اینجای کار اون سفیده از همه بهتر بوده. بعدش اینه. آتش رو نگاه. امیرخان آتشی برپا کرد. من قبلا خودم سرخپوست بودم. تازه می‌خوای بهت چیزام یاد بدم. با دود علامت بدی. چجوریه؟ بعد حلقه بدی. بچه‌ها روش‌های امیر رو هیچ وقت استفاده نکنید. تو قهوه خونه یاد گرفته. چوبای بزرگ ما هم شروع کردن به سوختن. اصلا ببین خاموش نمیشه. باد میزنه ببین. خاموش نمیشه. نگاه کن. الان دستت میسوزه. خاموش نمیشه. من خودم بهش 9 میدم چون خورسفیدم همینجوری بود. خورسفید یه ذره بهتر. اوکی به خورسفید 9 میدم به این 8 میدم. روش بعدی ما یه دونهش بنزینه. این یعنی بنزین مخصوص درست کردن آتیشه و ببینید مایش اینجوری یعنی که جوری نیست که سفت باشه. بعد از اون ما ژل داریم. این ژل بعد از ژل ما یه ماده ژل مانند داریم که خیلی میسوزه و ببینید مثلا جنسش تکونش میده یه ذره این ور اون ور میشه. ژل سفتیه. میگن که اگه یه جای اینو بذاری مثل شمع عمل میکنه. تا چند دقیقه براتون میسوزه. بیاید از اولین ژلمون استفاده کنیم. یه ذرهشو میریزیم روی این چوبمون به این صورت. اوکی من همین الان آتیشو گذاشتم زیر این ژل. این ور نگرفت گرفت این ور گرفت این ور به مزی که آتیشو گذاشتم روش گرفت. ولی به نظرت اینو روشن میتونه بکنه؟ فکر کنم خیلی من بعد ژل بریزم که بتونم روشنش کنم. من احساس میکنم این ژله اینجوری نیست مثلا یه ذره بریزی و خیلی بسوزه، بلکه بعد یه مدت خاموش میشه. بعدش باید خیلی ژل بریزی تا بتونه آتیشو روشن کنه. ما همینجوری میذاریمش. اگه چوب ما شروع به آتیش گرفتن کردن یعنی که گرفته و جواب بده. ولی این ژل به درد این میخوره که آدم کلی هیزم آماده کنه از قبل کوچیک و بزرگ. فکر کنم بابت هر باری که شما میخواید آتیش بزنید نصف بطری رو بعد استفاده کنید که اصلا به درد نمیخوره. آتیش ما هم دیگه تقریبا خاموش شد. پس من به این ژل از 1 تا 10 5 میدم. پول گرفته به قرآن. از 1 تا 10 اصلا روشن نشد 5 داد بهش. حالا بریم سراغ روش بعدی. بچه‌ها این ژل ما که اصلا خوب نبود. ولی ما اینجا یه دونه از این نمیدونم ژلای مخصوص داریم که بهش میگن پاستا. دلیلش هم اینه که کمه اینه که زیاد نیاز نداری. یعنی یه ذره بریزی اوکی. حالا بذارید ما اینو بازش بکنیم. اینجوریه. مثلا اینجوری نیست که درش بزرگ باشه و همه رو خالی کنید. یه ذرهشو بذارید ما اینجا خالی کنیم ببینیم که چه اتفاقی میفته. چون من تا الان با اینا کار نکردم، واقعا نمیدونم که چجوریه. بریم برای بار اول تستش کنیم. واسه بچه‌ها ما چوبا رو عوض کردیم و همه این چوبا الان چوبای تازه هستن که تا الان آتیش نگرفتن. چوب خیلی نازک، یعنی من همین الان کبریتم بگیرم زیرش میگیره، معمولا اصلا نمیگیره. آقا این اصلا نمیگیره. یعنی کبریت من این چوبو تونست آتیش بزنه ولی این آتیش نگرفت. خودتون ببینید، یعنی کبریت من تا اینجا رو آتیش زد، معلوم رنگ این عوض شده ولی این اصلا آتیش نگرفت. جنسای فنجان داشتی کردن باچه مهران. آقا اینا خوبه، اینا خوبه. آخرین روش ما این مثل بنزین میمونه. بنزینه واقعی نیست، مثلا بنزین نیست که شما بتونید توی ماشینتون بریزید باهاش رانندگی کنید، مخصوصا ماشین برقی. دیگه اصلا بنزین نمیخوره. هیچ چقدر نمکم. ما الان داریم میریم لب یه رودخونه که یک ذره ما آب بیاریم. بیا یه ذره آب. حالا اینو میریزیم روی این چوبا. اوکی بچه‌ها همشون خیسه. البته بجز این دوتا که این دوتا رو فعلا استفاده نمی‌کنم. از این بنزین یه ذره روی این میریزیم. البته یه ذره نه، خیلی ریخت. چقدر من استفاده کردم، یعنی تا اینجا پر بود، یه کوچولو استفاده کردم. جوری نبود که نصفش استفاده کنم. بوش چطوره؟ بو اتانول میده. آره دیگه. گرفت. بیا. سری بریز. خاموش میشه. نه خاموش نمیشه. بریز. آتش بازی باشد. ما دقیقاً این خط از اینو استفاده کردیم. آره بعد چوبای ما خیس بودن. اگه گرفت من بهش از 1 تا 10 میدم. اگه نگرفت من بهش 8 یا 7 میدم. بعد جوری باشه که دیگه خاموش نشه. با اینکه باد شدید داشت میومد ولی گرفت. همین جان ما بهش چند بدیم از 1 تا 10؟ من به این 10 میدم چون چوبو خیس کرد. ولی اگه چوبو خیس کنی اونم بندازی اون سری تراتش بگیره به اونم 10 میدم. منم به این 10 میدم. نه ولی سفیدم خوب بود خداییش. سفیدم خوب بود واقعا. بنزین‌های عمو اصغر. تو ایران بچا آتیش روشن می‌کردیم تو از این دبای 20 لیتری، بعد اینجوری روش بنزین می‌ریختیم.
خیلی خفن بود. اینم خیلی خفنه. واقعا حال کردم باهاش. هدف ما از این ویدیو این بود که تو شرایطی که سخته، تو شرایطی که بیرونی، تو شرایطی که تو خونه نیستید، به چه روشی بهتر میتونید آتیش درست کنید یا اینکه کدوم یکی از این وسایل رو اگه داشته باشید براتون آسان‌تر میشه آتیش روشن کردن. مثلا من خودم از این به بعد بخوام سفر کمپینگ یه جایی برم با ماشین بخوام برم، یا اون بنزین رو میبرم یا از اون ماده آتیشزای سفیده. و امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. عشق منید، عشق بگیرید. بعد تا ویدیوی دیگه خدافظ.